ساکنان این بنا طلب دارند بنری پیشروی خانه‌های آنها کنده و در جای دیگری نصب کرده شود. چونکه بنر پیش راه روشنایی آفتاب و هوای تازه را به خانه‌های آنها بسته است و نمیگذارد به بالکن‌های خود برآیند. این آویزه ترغیباتی را در مرکز خوجند مقامات روزی جشن نوروز سال 2019 در بنای استقامتی کنار مرکز جوانان نوسازی شده برای 2 هفته گذاشتند. ولی بعد آن کندنش را فراموش کردند. تیلاویدین احمدов همراه همسرش ساکن یکی از حجره‌های پس بنر در این بنا است. او از بیماری فشار بلندی رنج میبرد. این بنر بسیار ضرری کلان دارد. یکمش اینکه هوای نمیگذراند، روشنایی نمیگذراند. یک این که از این بنر از خیمیچیسکی свойстки تیار شدگی بوی تفت این آدم کسل میکند. چندی از ساکنان این محله با نامه‌های از مقامات شهرداری خوجند خواستند پیش راهی هوای صاف و نوری آفتاب را به منزل‌های آنها گشایند. مؤلفان نامه بعد 1 سالی تلاش میگویند احتمال مقامات محلی هیچگاه به کندن بنری که در آن عکس رهبر دولت است اقدام نخواهند کرد. آنها در نامه خود به مقامات نوشتند آنها نیز رئیس جمهور و سیاست دولت خود را دستگیری میکنند، ولی برای حفظ سلامتی خود و کودکانشان و در آمدن هوای تازه و نوری آفتاب به خانه ها از مقامات خواهش دارند بنر را از روی وعده خود از پیش خانه های آنها بگیرند و در بینای مرکز جوانان چسبانند. مقامات هنوز این موضوع را شرح نداده است.